بدون هیچ دغدغه و با آسون‌ترین مواد شیک‌ترین دسر رو جلوی مهمونات بذار و هنرتو به رخ بکش. با اکوکوک همراه باشید. 2 لیوان شیر رو داخل قابلمه بریزید. 1/3 پیمانه شکر، 2 قاشق غذاخوری پودر کاکائو روش علک کنید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. 2 قاشق غذاخوری پودر ژلاتین. خوب ترکیب کنید و وقتی یک دست شد روی حرارت ببرید تا بجوش بیاد. 5 دقیقه زمان بدید و بعد 100 گرم خامه صبحانه رو به این شکل با مواد همدما کنید. و داخل قابلمه بریزید. 5 دقیقه صبر کنید. بعد از روی حرارت بردارید و داخل لیوان‌های کاغذی بریزید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. 3 ساعت داخل یخچال بذارید تا خودشو بگیره و سفت بشه. لیوان رو پاره کنید و دسر رو به راحتی از داخلش بیرون بیارید. داخل پودر نارگیل بغلتونید و به صورت حلقه‌ای برش بزنید. یا اینکه اگه خواستید میتونید نارگیل ها رو زعفرانی کنید. بعد دسرها رو داخلش بغلتونید. برای تزیین هم میتونید مثل من از توت فرنگی استفاده کنید. ببینید چه دسر شیک و دلبری شده. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید پس قطعاً دیدن این ویدیو برای دوستانتون هم جالبه. حتما براشون بفرست تا اونا هم استفاده کنن. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.